بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستا، ما در برنامه گذشته در رابطه با یکی از مهمترین مسائل دین و جهان صحبت کردیم که عنوان موضوعات گذشته مسائل معجزات پیامبران بود که آیا معجزات از دیدگاه عقل و عرف قابل پذیرش هست یا خیر؟ این دو واژه قابل بحث است که بعضی مسائل از دیدگاه عرفی یا عادتی چگونه هست و از دیدگاه عقل و منطق چگونه هست؟ آیا با هم تفاوت دارد یا خیر؟ آیا محال عرفی و عادتی و محال عقلی با هم یکی هستند یا تفاوت دارند؟ میخوایم که همین مسائل از زیر همین دو عنوان خدمت شما عرض بکنیم. این دو واژه چی معنی دارد؟ محال عرفی و عادتی و محال عقلی. این دو واژه معنیش است که محال عرفی و عادتی بعضی چیزاست که در عرف و عادت ممکن نیست، محال هست. در عرف و عادت هیچ یک انسان عادی نمیتواند که چنین کارهای را انجام بدهد. یعنی از استعداد یا توان انسان بالا هست چنین انجام دادن چنین کارها، که نمونش معجزات پیامبران هست. نمونش چی است؟ معجزات پیامبران هست. معجزات پیامبران محال عرفی هست. مثلا به یک پیغمبر است، موسی علیه السلام، او یک همسایه داشت یا عصای داشت. عصایش چوب بود. عصا یا همسا چوب می باشد که خصوصا کسی بیمار باشد یا کسی کهنسال باشد از او استفاده می کند تا به زمین نیفتد. این چیزی عصا هست. مثلا وقتی که خداوند متعال برای موسی علیه السلام میگه و ما تلک بیمینک یا موسی، ای موسی در دست راست چی هست؟ قال هی عصای اتوکل علیها و اهش بها علی غنمی ولی فیها مآرب اخرى. یعنی ای پروردگار، ای عصای ما هست یا همسای ما هست، اتوکل علیها، ای اولین کار ای عصا هست. اتوکل یعنی تکیه میزنم که نه افتم به زمین، یعنی مرا میگیرد از چی؟ از افتادن یا پرت شدن بالای زمین. اتوکل علیها یعنی کسی که کهنسال می شود یا کسی که بیمار می شود، اما عصای را که می گیرد تمام تکیهگاهش اما عصا می باشد که به زمین نخورد. این اولین وظیفهش است. دوم چی است؟ و اهش بها علی غنمی. اگر شما در بخش رعی و شبانی یا چوپانی مثلا دیده باشین، کسی که چوپان باشد وقتی که رمه از گوسفند یا گاو یا دیگر حیوانات با خود میبرند، میخواد که برگهای درختها را بریزاند. و اهش بها علی غنمی یعنی برگهای درختها را به خاطر خوردن امی حیواناتشون. و یا مثلا امی حیوانات توسط از می همسا چی میکنه؟ دوره میچرانند که طرف راست برود چپ برود یا دیگر چیزها. سومش ولی فیه مآرب اخرى. این دو چیز بود. چیز سومش است که دیگر فواید هم هست. مآرب اخرى. در اینجا موسی علیه السلام شرح کرد امی چوبی که در دست از او است این وظیفهش است، من از این استفاده میکنم. ولی موسی علیه السلام بیخبر هست از اینکه یک چیز دیگری هم در همین چی است؟ در همین عصا هست که او چیز او معجزه هست. فالقیها یا موسی، همین عصایت که در دست در زمین پرتاب کو.
فاذا هی حیة تسعى. چیز دیگری که موسی علیه السلام هم نمیدانست خداوند میداند، برش میگوید که ای موسی یک چیز دیگری هم در همین عصا و همسای تو هست، ویست که امیر در زمین پرتاب بکن. وقتی که پرتاب کرد دید که از او یک مار جور شد، مار درست شد، تسعى در حرکت آمد. پس عصای موسی چوب بود و این چوب از او استفاده بسیطی می شود، مثل که خود موسی علیه السلام او را شرح داد. ولی یک چیز دیگری هم در این چوب هست، یک حکمت دیگری هم هست که او را چی میگوید؟ و معجزه خداوندی هست. فالقیها یا موسی فاذا هی حیة تسعى. این را در زمین پرتاب کن. وقتی که پرتاب کرد اما بود که از اون مار درست شد و ماری که تسعى در حرکت آمد. این را معجزه میگویند. آیا هر کسی که عصا و همسا داشته باشد او را در زمین پرتاب بکند او مار می شود؟ نه خیر. چوب مار نمی شود یا رسمان مار نمی شود الا در صورتی که این انسان پیغمبر باشد و از جانب خدا فرستاده شده باشد و خداوند متعال بر از همین حکمت می دهد که او چیز او معجزه هست. معجزه کیست؟ معجزه پیغمبر هست. پس محال عرفی و عادتی است که در عرف و عادت این کار ناممکن هست. در عرف و عادت این کار چیست؟ این کار ناممکن هست، یعنی امکان نداره که این کار صورت بگیرد اما صورت گرفت. امکان ندارد این کار شود اما شد. وقتی که یک کار ناممکن ممکن شود، از شخص صادر شود که پیغمبر هست، او را معجزه میگویند. او را معجزه میگویند. پس چیزی که محال عرفی و عادتی هست، محال عرفی و عادتی این یک سبب دارد که از جمله محال بودن بیرون می شود و در یک بخش دیگری او داخل می شود. قسمی که خدمت شما شرح کردیم. پس تمام معجزات پیغمبران محال عرفی و عادتی هست، به این معنی که این کار در عرف و عادت ناممکن است که شود. در عرف و عادت امکان ندارد که این کار صورت بگیرد، ولی در دین و عقل ممکن هست. از دیدگاه دین و از دیدگاه عقل چی است؟ این کار ممکن هست. از دیدگاه عرف و از دیدگاه عادت این ناممکن هست. پس ما دو واژه داریم که یکی را عرف و عادت میگوین، دیگر را دین و عقل میگوین. بعضی اوقات یک چیز است که در عرف و عادت ناممکن هست و از دیدگاه دین و عقل ممکن هست. از دیدگاه دین و عقل ممکن هست. یک نمونه دیگرش هم خدمت شما عرض بکنم که یکی از پیامبران به نام صالح علیه السلام بود که او را خداوند متعال برای قوم ثمود فرستاد. برای قوم ثمود. و الی ثمود اخاهم صالحا، مثل که هود علیه السلام برای عاد فرستاد. و الی عاد اخاهم هودا و الی ثمود اخاهم صالحا. صالح علیه السلام خداوند متعال به قوم ثمود فرستاد. وقتی که این قوم معارضه کرد با کی؟ با پیغمبر، با صالح علیه السلام. اینها تقاضا کردند که ای صالح اگر تو پیغمبر هستی برای ما یک چیز معجزه نشان بده، یک چیز خارق العاده که ما بفهمیم که واقعا تو در دعوات صادق هستی. گفت چی باشد؟ اونها خودشان تقاضا کردند که ما میخوایم که از این سنگ برای ما یک شتر را بیرون بکنی. یعنی یک تقاضا، یک کار ناممکن کردن از دیدگاه عرف و عادت. و اونها هدفشان می بود که باید صالح علیه السلام دیگر ساکت شود. کار را ما برش بگویم که ناممکن باشد. در چی؟ در عرف و عادت. ولی این کار شدنی هست از دیدگاه دین و عقل. چرا؟ به خاطر ازی که شخصی که خود را پیغمبر میگوید بدون شک همراهش
معیت خداوندی هست، یعنی خداوند با او هست. خداوند با همین شخصی که پیغمبر هست با او هست. هر دعایی که بکند دعایش قبول هست. هر چیزی که از خداوند بخواد خداوند برایش میدهد. وقتی که قوم صالح یعنی ثمودی ها از صالح علیه السلام تقاضای ای را کردند که برای ما از همین سنگ یک شتر را بیرون کن که ما بفهمیم که تو پیغمبر هستی. اما بود که صالح علیه السلام یک نقطه دیگه هم قابل یادآوری است که معجزات به دست پیغمبران نیست، تنها از پیغمبران صادر می شود. معجزات از جانب خداوند هست. یعنی اینطور نیست که هر وقت صالح علیه السلام بخواهد بگوید که از این سنگ یک شتر بیرون شد او شود، یا مثلا پیغمبر صلی الله علیه و بگوید که ما عالی میرم طرف اسراء و معراج او کار شود. نه خیر، این به اذن خداوند مربوط است. چرا این گپ میزنه؟ به خاطر اینکه که از معجزات عیسی علیه السلام این بود که وقتی میگوید که و ابرئ الاکمه و الابرص باذن الله، مجور میکنم بیمارانه، ابرص و اکمه ما چی میکنم؟ مجور میکنم. و احیی الموتى باذن الله، من زنده میسازم مرده ها را باذن الله، به امر خداوند. پس در این آیت ثابت شد که معجزه ها از توان پیامبران بیرون هست، به اذن خداوند مربوط می شود. هرگاه خداوند بخواهد او کار می شود. هرگاه اذن خداوند بیاید او کار چی می شود؟ صورت می گیرد. پس معجزه یا معجزات پیامبران محال عرفی و عادتی هست، ولی محال دینی و عقلی نیست. حال بحث دیست که آیا معجزات پیامبران از دیدگاه عقل محال است یا ممکن هست؟ ما گفتیم که از دیدگاه عرف محال است. عرف و عادت این کار یک چیزی، یعنی پیغمبر انسان هست، انسان نمیتواند که چنین کار از او صادر شود. پس یک قوه دیگری خارجی هست که این توانمندی رو بر این پیغمبر میدهد که او را چی میگوید؟ او را قدرت خداوندی است. او قدرتی کیست؟ خداوندی است که به پیغمبرش میدهد و همون کار معجزه قرار میگیرد و دیگران از آوردن از او چی هستن؟ عاجز هستن. معجزه چی معنی است؟ به این معنی است که این معجزه از پیغمبر صادر می شود یا از مدعی نبوت صادر می شود که دیگران از آوردن از او عاجز هستند. مثلا از معجزات پیغمبر صلی الله علیه و سلم چی بود؟ قرآن کریم بود. قرآن کریم معجزه هست، معجزه جاودان رسول صلی الله علیه و سلم هست. وقتی که قریش معارضه کردن، عرب معارضه کردن که این کتاب خداوند نیست، این کلام تو هست، این سحر هست، این جادو هست، این کهانت هست، همون بود که چلنج های از جانب خداوند آمد که قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا. اگر شما میگین که این کتاب خداوند نیست، پس برون تمام انسان ها و جنیات با هم جمع شوین و همین قسم قرآن بیارین و در حالی که شما آوردن نمیتوانین ولو که بعضیتان با بعض دیگری همکار شوند. تمام ادیبانتان، تمام انسانهای بلیغ و فصیحتان بیارین، نه تنها انسان ها بلکه جنیات هم با خود شریک بسازین و بیاین و یک کتاب بیارین همانند قرآن باشد. هرگز شما ای را آوردن نمیتوانین به خاطر اینکه قرآن کلام خداوند است. این اولین چالش بود. دوم چالشی بود که بیارین 3 سورت بیارین. قرآن آوردن نتونستین، یک 3 سوره قرآن کریم شما بیارین که در تمام، در فصاحت، در بلاغت، در نسق، در زیبایی، در تمام موارد با او یک چیز باشد. باز هم عاجز شدن. چالش سومی آمد و ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءکم من دون الله ان کنتم صادقین. پس یک سورت خو بیارین، باز هم عاجز شدن. پس قرآن کریم معجزه جاودان رسول صلی الله علیه و سلم هستند که تمام عرب ها با کمال فصاحت و بلاغتی که داشتن عاجز شدن از آوردن چنین کتاب. عاجز شدن از آوردن چنین کتاب. این معجزه است. یعنی
عاجز شدن انسان ها از آوردن چنین کتاب، عاجز شدن انسان ها از آوردن چنین معجزات. مثل موسی علیه السلام پیش از او همسا هست، عصا هست. آیا بدون موسی علیه السلام در زمان از او کسی دیگر می توانست که را بیاره؟ در اونجا گروهی بود که او را ساحرا می گفتن، ساحر و جادوگرا که چشم بندی می کند، چشمای مردم را بند می کند و برایشان در تخیلات می آید که این چیز در حال حرکت است. هم بود وقتی که ساحرای فرعون با موسی علیه السلام معارضه کردند و فاذا حبالهم و عصیهم تسعی، اونها رسمان ها را آورده بودن، چوب ها را آورده بودن، او را که انداختن او مبدل شد به چی؟ به مارها، در حال حرکت آمد. فاوجس منهم خیفة موسی، یعنی موسی علیه السلام کمی در دلش ترس آمد. این چی است؟ یعنی او جادو بود. جادو به این معنی است که در تخیل انسان او چیز در حرکت میاد، در حالی که او نیست، او حقیقت ندارد، اما معجزه حقیقت دارد. سحر و جادو چشم بندی هست، معجزه حقیقت هست، هر دوش خلاف عادت است. ولی او چیست؟ او چشم بندی است، حقیقت ندارد، و این معجزه است، حقیقت دارد، حقیقت دارد. این چی بود؟ این دوستا نمونه های معجزه بود که خداوند برای پیامبرایش داده بودند و اونها برای اقوامشان عرض کردند. پس چیزهایی که در عرف و عادت ناممکن هست، از دیدگاه عقل و منطق ممکن هست. ما میخوایم که همین حقیقت برای شما ثابت بسازیم، برای شما باز ثابت بسازیم که چگونه یک چیز از دیدگاه عقل، از دیدگاه عرف و عادت چی است؟ محال هست، و از دیدگاه عقل و منطق محال نیست. ایره در باب معجزات خدمت شما چی میکنیم؟ شرح بیشتر میدهیم، شرح بیشتر که چگونه یک کار در یک بعد ناممکن است و در بعد دیگر ممکن است. ایره به خاطر اینکه ما اسلام من حیث دین خداوندی برای جهانیان معرفی میکنیم که دین حق است. تمام چیزهایی که در اسلام آمده او حق است و ما به او ایمان داریم، به خاطر اینکه اسلام دین خداوند است. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.